سلام دوستان، تو این ویدیو میخوام آموزش درست کردن یه دیوار سبز با هزینه خیلی کم و اندک رو بهتون آموزش بدم که این دیوار حیاط من هستش که این قسمتش خالیه. سمت راستم که میبینید گلدونا رو زدم به دیوار، سمت چپم میخوام این کار رو انجام بدم که تقریبا یه عرض 1.20 داره، در ارتفاع تقریبا 2 متر هستی که با 16 تا میخ فولادی میخوام این کار رو انجام بدم. گلدونای پلاستیکی هم که مشکی خیلی ارزون هستن. گیاهی هم که استفاده میکنم گیاه گندمیه که اینا تقریبا میشه گفت بچه های گندمی بوده که ازشون قلمه زدم و کاشتم و بعد از چند وقت دیگه انشالله خیلی رشد میکنم، بزرگ میشه و این دیوار رو قشنگ پوشش میدن که خب شما میتونید از هر گل گیاه دیگه‌ای هم استفاده کنید. و نیاز بعدیمون به سیم مفتول هستی که سیم مفتول باریک میتونید برای این کارتون استفاده کنید. هزینه این کار خیلی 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 کم براتون در میاد. خب 16 تا میخ فولادی استفاده کردم که خب شما میتونید برای اینکه کارتون تمیزتر باشه، امکان داره دیوارتون سنگ مرمر باشه یا اینکه آجر باشه، میتونید باید یعنی با دریل سوراخ کنید، پیچ کنید. تو قسمت جلوترم که با استفاده از سیم مفتولی نشون میدم که چطور میتونید حلقه درست کنید برای گلدوناتون که به صورت آویز روی میخایی که زدیم به دیوار ازش استفاده کنید. با من همراه باشید تا آخر ویدیو. کانال من رو حتما سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم فراموش نشه.